الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. خدمت تمام بینندگان عزیز و گرامی عرض سلام و ادب دارم. در خدمت شما هستیم با مجموعه برنامه دفاع از سنت. در دو بخش گذشته ما به الفاظ و کلماتی پرداختیم که از بکار بردن آن نهی شده. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم از بکار بردن بعضی از کلمات و الفاظ که یک معنی ناپسندی القا می کند یا یک نوعی خودستایی و تعریف از خود در آن وجود دارد نهی نموده. حتی از نامگذاری، کسی که خودش را اسمی برای خودش تعیین کند که در اون اسم خودستایی در آن باشد، رسول الله صلی الله علیه و سلم از آن اسم نهی نموده. و ما اکنون به ادامه همون مطالب یعنی همون مطلب را ادامه خواهیم داد و تا فهم درست این احادیث را بیان کنیم که منظور از این الفاظی که نهی شده و منع می کند که کسی آن را استفاده کند چیست. و امروز به لفظ دیگری، یعنی این حدیثی که الان می خواهم بیان کنم حدیث دیگری است که خیلی جالب است. در واقع این حدیثی است که امام بخاری و امام مسلم با سند خود از سعد بن ابی وقاص این حدیث را روایت می کنند که امام بخاری این حدیث را امام بخاری یک بار در صحیح خودش این حدیث را آورده و حدیث طولانی هم هست. تقریبا حدیث در این باب آورده، باب لا يسألون الناس الحافا، باب قول الله تعالى لا يسألون الناس الحافا. در زیر این باب آورده که افرادی هستند محتاج و نیازمند، اما با اصرار از مردم درخواست پول نمی کنند، یعنی گدایی نمی کنند، با وجود این که محتاج هستند به خاطر عزت نفسی که دارند. در زیر این باب آیه آورده در سوره بقره، آیه 273 و حدیث دیگری آورده که می فرماید یکی از اون مسکین میگه کسی نیست که لقمه یا دو لقمه او را راضی می کند، بلکه مسکین کسی است که نیازمند است و در عین حال شرم می کند که از کسی درخواست کمک کند به صورت اصرار و پافشاری کند برای اینکه از مردم پول بخواهد. بعداً در حدیث 1478 یعنی حدیث سوم در این باب به این حدیث می پردازد. حالا این حدیث ما می خواهیم حدیث را به صورت کامل بیان کنیم با الفاظ مختلفش، هم در صحیح بخاری، هم در صحیح مسلم، هم در سنن امام نسائی. یعنی امام نسائی هم این حدیث را روایت نموده و امام ابو داود و امام احمد هم روایت کردند. حالا در اینجا حدیث از طریق سعد بن ابی وقاص رضای خدا بر او باد روایت شده که می‌فرماید رسول خدا صلی الله علیه و سلم
بخششی مقداری بخشش کرد به تعدادی از مردم. رهط معمولا به تعدادی از مردم گفته می شود در بین 3 نفر تا 10 نفر. می فرماید سعد بن ابی وقاص من هم در میان آنها نشسته بودم. میگه در میان اون افراد به همگی بخشش کرد، اما یکی از آنها را به یکی از آنها چیزی نداد، یکی از آنها را ترک نمود. سعد بن ابی وقاص می فرماید منم که نگاه می کردم این شخص از همه اونها بهتر بود نزد من. گفتم ای رسول خدا، حتی میگه من به صورت سرگوشی و یواشکی به رسول الله گفتم ای رسول خدا، مالک عن فلان، چرا به فلانی چیزی ندادی؟ فوالله اینی لاراه مؤمنا، فرمود به خدا سوگند من او را مؤمن میبینم که او مؤمن است، مؤمن واقعی. قال او مسلما، فرمود مؤمن یا مسلم، شما او را مؤمن میبینی یا مسلمان؟ دقت کن در این لفظ، یعنی در اینجا داره چه چیزی را اصلاح میکند. و در لفظ دیگری میفرماید رسول الله فرمود لا تقل مؤمن وقل مسلم، فرمود نگو مؤمن بگو مسلم، فلانی مسلمان است. میگه منم فسکت قلیلا، مقدار کمی ساکت شدم. ثم غلبنی ما اعلم فیه، میگه باز نگاه کردم، هرچی نگاه میکردم و این شخص رو میشناختم، بیشتر این شناخت من در مورد او و نیکی هایی که او من میدیدم در او دیده بودم، خوبی هایی که دیده بودم، باز این هم بر من غلبه کرد. گفتم ای رسول خدا، چرا به او چیزی ندادی؟ به خدا سوگند من احساس میکنم او ایماندار است، ایماندار واقعی، مؤمن است. فرمود او مسلمان، مؤمن یا مسلم. میگه من هم باز هم ساکت شدم و باز هم دیدم هر کاری کردم دلم بهترین چیز برای او یعنی تصور میکردم که او قطعا بهترین صفت ایمان را دارد و ایمان واقعی را دارد. به همین خاطر دوباره گفتم ای رسول خدا، چرا به فلان چیزی ندادی؟ او که مؤمن است. فرمود مؤمن یا مسلم. رسول خدا صلی الله علیه وسلم مرتب تأکید می کند که مسلم بگو. ثم قال یا سعد اینی لأعطی الرجل وغیره احب الی منه. گفت ای سعد، شما نگران این نباش، من گاهی چیزی را به کسی می دهم در حالی که غیر از او نزد من محبوب تر است. چرا من این کار رو می کنم؟ خشیت ان یکبه الله فی النار علی وجهه، می ترسم پروردگار او را با چهره در آتش بیندازد. یعنی اگه قرار باشد من این کاری که انجام می دهم برای تألیف قلوب است، برای اینکه دل آنها را به جا بیاورم، مگر اشکالی وجود دارد که مثلا در این الفاظ که مثلا ما اینو بگوییم چه تفاوتی بین این دوتا وجود دارد؟ آیا تفاوتی هست؟ اشکالی در کار وجود دارد؟ به همین خاطر منم میگه یعنی الان که بسیاری از مردم ممکنه بگویند خیلی خوب، چه تفاوتی در بین کلمه مؤمن یا مسلم وجود دارد؟ اولا این نکته است که در خود قرآن هم بیان شده. میگه قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الایمان فی قلوبکم. میگه اعراب و بادیه نشین ها، تعدادی از بادیه نشین ها آمده بودند پیش رسول خدا صلی الله علیه وسلم، بر او منت میگذاشتند، میگفتند ما ایمان آورده ایم. میگفت
نگویید ایمان آورده ایم، بلکه بگویید مسلمان شده ایم. اسلمنا، در ظاهر تسلیم شده ایم، زیرا هنوز لما يدخل الایمان فی قلوبکم، هنوز ایمان در قلبهایتان جا نگرفته، هنوز ایمان در قلبهایتون مستقر نشده و جا نگرفته. حالا در این موردم این که ما میبینیم از کسی، ما فقط اسلام را میبینیم. اگر حکم کنیم که مثلا فلانی مثلا مسلمان است یا مؤمن است، نه، ما میتونیم بگیم فلانی مسلمان است، نمیتونیم بگوییم مؤمن است. چون ایمان یعنی شما وقتی که گفتی مؤمن است یعنی یقین هم دارید این اسلامی که از او دیدی، مثلا دیدی نماز میخواند، دیدی روزه میگیرد، حالا شاید روزه ایستان نتوند خیلی مطمئن باشد، مثلا دیده اید که مثلا شهادتین رو به زبان جاری کرده، نماز رو میخونه، زکات رو میدهد، عمل صالح را انجام میدهد، یعنی شعائر دینی را در او مشاهده میکنید، جهاد میکند، اینها را در او مشاهده کرده اید. آیا میتونی بر این اساس حکم کنید که حتما قلب او هم 100% از ته قلبم اخلاص دارد و این اعمال از روی ایمان و اخلاص و صداقت انجام میدهد؟ نه، کسی نمیتوند. در نتیجه اون چیزی که ما مشاهده میکنیم اسلام است، اون چیزی که ما نمیدونیم ایمان است، فقط پروردگار میداند چه کسی مؤمن است و چه کسی مؤمن نیست. همه ما میتونیم بگوییم فلانی مسلمان است یا مسلمان نیست، چون ما مکلف به ظاهر هستیم. در ظاهر دیدیم کسی نماز میخواند، شهادتین بر زبانش جاری میکند، میگیم مسلمان است. که رسول الله فرمود صلی الله علیه وسلم من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا واكل ذبیحتنا فذلك المسلم. هر کس مانند ما نماز خواند، رو به قبله ما نماز خوند و ذبیحه ما را از ذبیحه ما خورد، اون مسلمان است. یا من شهید شهادتنا، هر کس همون شهادتی که ما داده ایم داد، و صلى صلاتنا و استقبل قبلتنا، مثل ما نماز خواند، مثل ما به کعبه رو به کعبه عبادت کرد، اون دیگه فذلک المسلم، اون حکم مسلمان دارد. اما آیا این اسلام حقیقی است یا این که فقط ظاهری است؟ فقط الله میداند. در مورد این صحابه هم ظاهرا اسمش جعیل بود که در حدیث دیگری این مطلب برای ما روشن می کند. در مسند محمد بن هارون رویانی و غیره او با سند صحیح تا ابو سالم جیشانی از ابو ذر روایت می کند که رسول خدا صلی الله علیه وسلم فرمود قال له كيف ترى جعيلا، یعنی انگار رسول خدا صلی الله علیه وسلم به ابو ذر از ابو ذر سوال پرسیده که شما نظرت در مورد جعیل چیست؟ میگه منم گفتم که شکلیه من الناس، یعنی المهاجرین. فرمود مثل بقیه مهاجرین است، یعنی گفت من گویا تفاوتی نمی بینم. قال فكيف ترى فلانا، قال سید من سادات الناس. فرمود فلانی را چجوری می بینید؟ یعنی یک شخصی بود که یک شخص دیگر گفت اون سیدی است از سادات مردم، یعنی سروری است از سروران مردم، یعنی یکی از بزرگان است. قال بعدا رسول الله فرمود فجعیل خیر من ملء الارض من فلان. فرمود پس در واقع جعیل بهتر است از پر به این کره زمین انسان مثل اون کسی که شما میگی سیدون، یعنی یکی از بزرگان مردم است. جعیل بهتر است از تعداد تمام کره زمین اگر پر از انسان باشند مثل اون شخص. جعیل به تنهایی خود از همه اونها بهتر است. قال قلت ففلان هكذا وانت تصنع به. گفتم پس فلانی هم آنچنان بود، آدم خوبی بود،
چرا این گونه رفتار کردی شما؟ قال إنه رأس قومه فأنا أتألفهم به. فرمود اون فلانی چون سرور قومش هست و من میخواهم دل او را به دست بیاورم، به خاطر اینکه دلش بر اسلام تثبیت شود و آرام بگیرد من این کارها رو انجام میدهم. که در قرآن اومده یکی از کسانی که زکات به آنها تعلق میگیرد والمؤلفة قلوبهم، کسانی هستند که تازه مسلمان شده اند و به خاطر اینکه دل آنها بر اسلام ثابت شود و در واقع بر اسلام ثابت شوند این کار انجام میگیرد. یعنی رسول خدا صلی الله علیه وسلم مأمور شده که یک گروه از اون زکات مسلمانان به افرادی داده شود که چی؟ که مؤلفة القلوب هستند، که تازه مسلمان هستند و هنوز بر این اسلام و بر این دین خوب هنوز دلشون انگار آرام نگرفته و میخواهند برای اینکه بهتر شوند باید مسلمانان حال و هوای اینها را داشته باشند. پس در اینجا در این حدیث برای ما مشخص می شود که ما باید هوشیار باشیم. وقتی که در مورد کسی حرف میزنیم اجازه نداریم بیشتر از این میگیم فلانی مسلمان است، تمام. بیشتر از این که بگوییم فلانی مؤمن هست، نه، فلانی مسلمان است. آیا فلانی مؤمن است؟ میگی نمیدونم. آیا مسلمان است؟ بله مسلمان است. دیدم که نماز خونده، دیدم که روزه گرفته، دیدم مثلا شعائر اسلامی را انجام میدهد، بله مسلمان است. مثلا ما تو مالزی بودیم، گاهی کسی مثلا درخواست کاری میکرد، چیزی میکرد، میگفت من مسلمان هستم، میگفت من مسلم هستم. میگفتیم از کجا بدونیم مسلمان هستی؟ مثلا که ظاهرش مثلا کسی بود، مثلا یک خانمی بود که مثلا روسری نداشت، میگفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. یعنی با گفتن شهادتین میگفت بله من مسلمان هستم. درسته مثلا حجاب ندارم اما مسلمان هستم. این مسائل وجود دارد، یعنی در خارج. مثلا الان مثلا در بسیاری از کشورها گفتن ان شاء الله، گفتن ما شاء الله، گفتن الحمدلله، این دلیل بر این است که این شخص مسلمان است. ما برای اینکه این مسلمان است، یعنی ظاهر شعائر دینی که گفته می شود، اینها دلیل بر مسلمان بودن اون شخص است. هرچند احتمال دارد مسلمان نباشد، اما دیگه ما برای اینا قرائن هستند، نه دلیل قطعی. چون قطعش فقط خدا می دوند. ما نگفتیم مؤمن هست، میگیم مثلا مسلمان است. اینها شعائر مسلمانان است. در نتیجه انسان باید بسیار هوشیار باشد در الفاظ و کلماتی که به کار میبرد. مطلب دیگری که اکنون به آن میرسیم مطلب بسیار قشنگ و زیبایی است و آن این که انسان آیا میتواند به کسی که کشته شده بگوید شهید است؟ حتی مسلمان باشد، دیگه مؤمن خدا میدونه. چون ما تا مطمئن نباشیم او مؤمن است نمیتوانیم بگوییم او شهید است. وقتی که مطمئن شدی که او مؤمن است اون موقع میتوانید بگویید او شهید است. پس این اطمینان کسی ندارد جز الله کسی نمیداند. در نتیجه ما اگر یکی از بزرگان دین ما هم کشته شود در راه خدا، ما نمیتونیم بگوییم، البته ما نمیدونیم در راه خدا، فقط خدا میداند، ولی ما در ظاهر میگوییم از خدا میخواهیم که شهادت او را قبول کند. به عنوان مثال اینجا یک حدیثی است که امام نسائی و امام احمد و امام ابن حبان روایت میکنند با سند صحیح از ابی عجفای سلمی. میفرماید امام عمر بن خطاب رضای خدا بر او باد فرمود
فرمود چه گفته می شود؟ مثلا اون چیزی که شما میگویید هنگامی که کسی در غزوه ها کشته می شود یا می میرد، شما چه به او گفته میگویید؟ قتل فلان شهیدا او مات فلان شهیدا. میفرماید آیا شما عادت کرده اید که چنین چیزی را بکار میبرید؟ و اخرى تقولونها لمن قتل في مغازيكم او مات قتل فلان شهیدا او مات فلان شهیدا. یعنی آیا شما چنین چیزی دارید میگویید وقتی که کسی از شما کشته می شود یا می میرد، با او میگویید کشته شد یعنی شهید شد، یا وقتی که مرد میگی شهید شد؟ ولعله ان يكون قد اوقر عجز دابته او دف راحلته ذهبا او ورقا يطلب التجارة. میگه شاید این شخص مثل این که میگوید دابهش را، الاغش را پر کرده باشد، یا مثلا دف راحلته ذهبا او ورقا يطلب التجارة. ممکنه این آقا یک بار مثلا طلا یا نقره را با خود آورده و قصد تجارت دارد. فلا تقولوا ذاكم، شما چنین چیزی نگویید، ولكن قولوا كما قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، بلکه شما همین بگویید که رسول الله میفرمود من قتل فی سبیل الله او مات فهو فی الجنه. اگر کسی در راه خدا کشته شد یا در راه خدا مرد، او در بهشت است، یعنی اون یکی شهید است. اونم دیگه میتونید بگویید هر کس در راه خدا کشته شد شهید است. من قتل فی سبیل الله او مات، اون دیگه شهید است. اما آیا فلانی که کشته شده میتونیم بگوییم یعنی چی؟ یعنی به صورت عام، به صورت عموم، بدون تعیین شخص میگویید هر کس در راه خدا کشته شود بله شهید است و هر کس در راه خدا کشته شود در بهشت است. اما آیا میتونیم بگوییم فلانی که کشته شده آیا در بهشت است؟ ما نمیتونیم اینو بگوییم مگر کسانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته باشد اونا شهید هستند. مگر کسانی که همچنان که مثلا رسول خدا صلی الله علیه و سلم روزی بر کوه احد استاده بود، گفت ای اثبت احد، ای کوه احد آرام بگیر، انما علیک نبی او صدیق او شهید. فرمود کسی که بر روی شما الان قرار گرفته است یا پیامبر است که خودش است، یا صدیق است که ابوبکر صدیق است، یا شهید است که امام عمر و امام عثمان بود. اینها روی کوه احد قرار گرفته بودند، این چند نفر که در واقع همین شد. هم امام عمر شهید شد، هم امام عثمان، و صدیق هم که ابوبکر بود، نبی هم که خودش بود. حالا هنوز اینها نمودند، میگه اینا شهید هستند. پس تمام، اون از طریق وحی برایش روشن شده که اینا شهید میشوند و همچنان هم شد. احساس میکنم در اینجا با هم میان برنامه میبینیم و باز هم
با عرض سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی. ادامه اون مطالبی که بیان میکردیم در مورد بکار بردن الفاظی و کلماتی که معنی بدی دارد یا خودستایی دارد یا کسی را ستایش کردن کسی در آن است که در توان انسان نیست. یعنی همون مورد اول که فلانی گفت مؤمن است، رسول الله فرمود بگو مسلم است. یعنی در اصل اون شخص نزد رسول الله صلی الله علیه وسلم نزد انسان بسیار محترمی بود. یعنی همون کسی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مورد او چنین گفت، یعنی اون هم انسان بسیار محترمی بود، اما فقط میخواست اینو یعنی متوجه کند که در واقع یعنی میخواست این سعد بن ابی وقاص را متوجه کند که نباید چیزی که در علم و توان او نیست به کسی دیگری نسبت دهد، چون او ظاهر او را دیده بود، باطنش فقط خدا میدانست، یا کسی که از طریق وحی خدا او را متوجه کند، وگرنه کسی به چنین چیزی یعنی اطلاع ندارد و کسی چنین چیزی را نمیداند. به همین خاطر رسول خدا صلی الله علیه و سلم در اینجا اینو برایش روشن کرد که مؤمن کسی است که حقیقتا ایمان در قلبش جا گرفته باشد. هرچند ایمان هم شامل قلب می شود، هم شامل عمل، یعنی هم قول زبان و هم عمل اعضا، اما قسمت بخش مهم آن که قلب است فقط ایمان در ایمان هست. ولی اسلام حقیقی هم باید با اخلاص باشد، باید قلب انسان هم با او هماهنگ باشد، اخلاص در آن باشد، وگرنه ظاهر مثلا اما قول و عمل دیگه انسان میتواند آن را ببیند یا آن را بشنود، اما چیز قلبی، تصدیق قلبی، اخلاص، صداقت کسی نمیتواند آن را تشخیص دهد. به همین خاطر حتی در مورد دیگران هم نمیشه چنین چیزی بگویید، یا مثلا فلانی بهشتی است، فلانی شهید است، اینم در دست کسی نیست و در توان کسی نیست جز الله. و رسول الله هم صلی الله علیه وسلم که در مورد مثلا عشره مبشره فرموده اینا در جنت هستند، این دیگه از طریق وحی خدا او را آگاه ساخته. یا پروردگار مثلا فرموده مهاجرین اهل بهشت هستند، دیگه شما خیالت راحت است. در مورد صحابه پیامبر صلی الله علیه و سلم، خدا از اونها راضی باشد، در مورد آنها شما به خیال راحت میتوانید هر کدوم از اونها کشته شده باشند میتونید بگی شهید هستند، هر کدومشون یعنی میتونید بگی نه بهشتی هستند، چون خدا فرموده دیگه، خدا از اونها راضی است و وعده بهشت را به آنها داده. پس دقیقاً تمام صحابه، سابقین اولین از مهاجرین و سابقین اولین از انصار، همه اهل بهشت هستند به نص صریح قرآن و سنت. و حتی اونایی هم که بعد از فتح مکه مسلمان شده اند، باز هم پروردگار وعده حسنا و عاقبت بخیری هم به آنها داده است. یک حدیث دیگری که این هم نکته بسیار قشنگی است و خیلی از مردم شاید در این مسئله باز دارن تقصیر میکنند و دچار خطا میشوند. امام ابو هریره رضای خدا بر او باد حدیثی برای ما روایت میکند، یعنی در واقع این حدیث امام ابو داود و امام احمد بن حنبل روایت میکنند. البته این حدیث در صحیح مسلم هم آمده، اما این حدیثی که در مسلم آمده یک مقدار با این تفاوت دارد. اول میتونیم حدیث مسلم که خیلی کوتاه‌تر است بخوانیم، بعداً به حدیث ابو داود برسیم که مسئله بهتر باشد. از نظر قوت استدلال اول مسلم قوی تر است. جندب بن عبدالله بجلی رضای خدا بر او باد که یکی از صحابه رسول خداست،
جندب بن عبدالله. میفرماید رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود قال رجل، مردی گفت والله لا یغفر الله لفلان، مردی گفت قسم به خدا خداوند فلانی را نمی بخشد. نگاه کن، این کلمه خیلی سنگین و خطرناک است. فقال الله تعالی من ذا الذي يتألى على الله ان لا اغفر لفلان. میگه پروردگار فرمود چه کسی است که قسم میخورد که من فلانی را نمی بخشم. از کجا میداند؟ فإني قد غفرت لفلان و احبطت عملك، پس من فلانی را بخشیدم و عمل تو را حبط کردم، باطل گردانیدم. یعنی انسان اینقدر با خودش مغرور نباشد، اینقدر مغرور باشد احساس کند او نزد خدا بهتر است و دیگران ارزشی ندارند نزد خدا. این خیلی بد است و انسان خیلی وقت چنین فکر می کند و همین که دیدیم رسول الله در مورد ابوذر سوال کرد، فرمود نظر شما در مورد جعیل چیست؟ گفت به نظر من جعیل مثل بقیه مهاجرین است. البته مهاجرین کم نیستن دیگه، اهل بهشت هستن همیشه همشون. اون هم یکی از بهشتیان روی زمین بود، جعیلم، چون جزء مهاجرین بود. فرمود نظرت چیست در مورد؟ ولی یکی دیگر را به اون نشان داد، گفت اون نظرت چیست؟ گفت دیگه سید من سادات القوم، بزرگی از بزرگان مردم، یکی از بزرگان قوم است. فرمود پس این یکی اگر تمام این زمین پر از انسان باشند مثل اون، این جعیل به تنهایی خودش از همه اونها بهتر است. یعنی درجه نیکی جعیل به حد بالاست که اگر همه اونها در حد این باشند، اون از همه آنها بهتر است نزد خدا. چون پروردگار فرموده ان اکرمکم عند الله اتقاکم، نزد پروردگار بهترین انسان کسی است که متقی ترین کس باشد. حالا در این حدیث هم مشخص شد که کسی که مثلا الکی میگوید خدا فلانی را نمی بخشد قطعا، یا کسی میگوید اگر فلانی وارد بهشت شود من نمیخوام، اینم دیگه تمام خودتو از بهشت محروم میکنی با این حرف. این حرف خیلی بدیه. انسان باید بسیار هوشیار باشد و اینقدر مغرور به خود و به اعمال خود نباشد. این حدیث هم که امام ابو داود و امام احمد روایت میکنند از طریق امام ابو هریره رضای خدا بر او باد، میفرماید رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود دو مرد در میان بنی اسرائیل بودند که با هم دوست بودند. یعنی دو مرد که با هم دوست بودند در میان بنی اسرائیل وجود داشت. یکی از آنها اهل گناه بود، گناه میکرد، و دیگری مشغول عبادت بود، خیلی در عبادت تلاش میکرد. و اون شخصی که در عبادت خیلی داشت عبادت میکرد، اون یکی را میدید که داره گناه میکند، میگفت کوتا بیا. این کارش هیچ اشکالی ندارد، که بگوید آقا کوتا بیا، آقا گناه نکن، آقا از خدا بترس، اشکالی ندارد. یه روزی او را دید که دارد گناه میکند، بهش گفت دیگه کوتا بیا. گفت بابا منو ول کن، منو با خدای خودم، خدا منو محاسبه میکند. ابعث علی رقیبا، مگر شما نگهبان من هستی؟ گفت والله لا یغفر الله لك، گفت به خدا سوگند خداوند تو را نخواهد بخشید. در اینجا دیگه مشخص شده این انسانی که اهل عبادت بوده در واقع عبادتش خیلی خالصانه و صادقانه هم نبوده، دارد الکی به خاطر اینکه این شخص با او مثلا در افتاده یا مطلبی را گفته که مورد پسند او نبوده، میگوید به خدا تو را نمی بخشد. او لا یدخلک الله الجنه، یا گفت به خدا پروردگار تو را وارد بهشت نخواهد کرد. فقبض الله ارواحهما، میگه پروردگار هر دوتای این دو انسان را، جان هر دوتا را گرفت.
فاجتمع عند رب العالمین، هر دو نزد پروردگار جمع شدند. فقال لهذا المجتهد اکنت بی عالمه، به این کسی که مرتب یعنی اهل عبادت بود به او گفت آیا شما علم داشتید نسبت به من که من او را نمی بخشم یا من او را وارد بهشت نمی کنم؟ او کنت على ما فی یدی قادرا، یا شما اون چیزی که در دست من هست تو بر آن قدرت دارید، یعنی تو دارید در مورد آن تحکم میکنید، یعنی چیزی که در دست من هست تو میخوای این کار انگار در دست خودت میبینی. وقال للمذنب اذهب فادخل الجنة برحمتی، پروردگار به اون گناهکار گفت برو وارد بهشت شو به رحمت خودم، و با اون یکی گفت اذهبوا به الى النار، اینو به طرف آتش ببرید. امام ابو هریره بعداً گفت نگاه کن انسان متوجه خودش نیست، فرمود قسم به کسی که جان من در دست اوست، این شخص کلمه ای را به زبان جاری کرد که دنیا و آخرت خودش را نابود کرد، دنیا و آخرت خودش را نابود کرد. این است که انسان باید بسیار روی کلمات خود بسیار هوشیار باشد و هرگز اینقدر روی اعمال خود و کردار خود بسیار مطمئن نباشد که حتما اون چیزی که دارد انجام میدهد درست است و چیزی که دارد میکند کار پسندیده است. این خیلی نکته مهمی است. در یک حدیث دیگری که باز امام احمد روایت میکند با سند خود از امام ابو هریره رضای خدا بر او باد، میفرماید رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود اذا سمعت الرجل يقول هلك الناس فهو اهلكهم يقول الله انه هو هالك. سبحان الله. میگوید اگر کسی مثلا دیدی شنیدی کسی دارد در مورد مردم چنان قضاوت می کند، میگوید هلک الناس، همه مردم نابود شده اند، همه در گناه غرق شده اند، همه دارند تمام دیگه دنیا و آخرت خودشون رو سوزانده اند، تمام شده کارشون. اگر دیدی کسی اینجوری داره حرف میزند فهو اهلکهم، با همین حرفش که به خودش مغرور است و به اعمال خود مینازد خودش از همه بیشتر هلاک شده، چون خیلی روی حرف خودش یعنی انگار به ایمان خود و به اعمال خود خیلی مطمئن هست. پس فهو اهلکهم، نکته خیلی مهم است که انسان باید خیلی به اعمال خود و به کردار خود خیلی ننازد. انسان به خودش خیلی بنازد و بگوید بله من خیلی آدم خوبی هستم، من آدم درستی هستم، دیگران نابود هستند، این خیلی مصیبت است. امام ابو داود میفرماید، امام مالک بن انس میفرماید اگر این کلامو بیان کند تحزنا لما یرا فی الناس، یعنی برای اینکه نگران حال مردم باشد، این اشکال ندارد. یعنی میگه به نظر من این اشکالی در آن وجود ندارد. اگر انسان نگاه کند که مردم راه بد دارن حرکت میکنن و از این وضعیت ناراحت و نگران باشد و از روی نگرانی و دلسوزی این را بگوید اشکالی ندارد. اما اگر از روی غرور و خود بزرگ بینی و به خود نازیدن این را بگوید، بله این است که نادرست است. که انسان باید هوشیار باشد که اون کسی که یعنی مطلبی که بیان می کند از کجا دارد سرچشمه می گیرد. آیا از این سرچشمه می گیرد که تو خودت را خیلی خوب می دونی و دیگران را خیلی بد؟ چون خیلی پیش اومده اون انسانی که شما احساس میکنی انسان بدیه بعداً به یک انسان بسیار خوبی تبدیل شده و اهل عمل صالح و کردار پسندیده و ممکن خود شما تغییر کرده اید و بالعکس به راه بیراه رفته اید.
به همین خاطر رسول الله میفرماید صلی الله علیه و سلم هرگز فریب انسانها نخورید، فریب ظاهر انسانها نخورید که بگویید مثلا فلانی خیلی اهل عمل صالح است، دیگه احساس کنید تمام کارش تمام است، بلکه نگاه کنید ببینید آخرش به کجا میرسد، یعنی بر چه راهی این دنیا را به پایان میرساند. ببین آیا خاتمه اعمالش چی خواهد بود. این است که مشخص می کند. پس در نتیجه هیچ کسی به اعمال و کردار خود فریب، یعنی این نخورد که متکبر نباشد و غرور نداشته باشد، به خود ننازد و دیگران را کوچک بشمارد، چون این خیلی خطرناک است. انسان باید همیشه به همین خاطر هیچ کسی نمیتواند، اگر کسی از رحمت خدا ناامید باشد کار نادرستی است، و کسی که یعنی بیش از حد از خودش مطمئن باشد باز هم کار نادرستی است. دوتایش اشتباه است. و یک حدیث دیگری که امام عبدالله بن مسعود برای من روایت می کند که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود: ان ابغض الكلام الى الله عز وجل ان يقول الرجل للرجل اتق الله فيقول عليك بنفسك. میگه مبغوض‌ترین کلام نزد پروردگار این است که مردی کسی به کسی بگوید اتق الله، تقوای خدایا داشته باش، اون هم بگوید علیک بنفسک، شما کاری به من نداشته باش، خودت را موعظه کن، خودت را نصیحت کن. یعنی کسی که اینقدر بدش بیاید از این که کسی او را نصیحت می کند، یعنی این یکی که میگوید علیک بنفسک، این یک کلام بسیار زشت و ناپسندی است. البته انسانم باید خیلی مواظب باشد که چگونه مردم را نصیحت می کند و چگونه مردم را به راه درست دعوت می کند. انسان باید بسیار مهربانانه و هرگز به گونه‌ای که خود داره به خودش می نازد و خود بزرگ بینی و متکبرانه هیچ ارزشی ندارد. نه دعوتش و نه نصیحتش سودی دارد و نه پیش خدا هم ارزشی دارد. انسان باید مخلص باشد و صادقانه و مخلصانه مردم را به راه درست دعوت کند، نه با خشونت و تندی و شدت و حدت. و کسی هم که او را نصیحت میکنید نگوید آقا خودت را نصیحت کن. البته اگر اون شخص وضعیت خودش از او بدتر باشد جای خود دارد بگه خودت رو نصیحت کن، مگه شما از من بهتر هستی مثلا. به هر صورت این که انسان در یک جایگاه بزرگی به مردم نگاه کند و در یک جایگاه بالایی به مردم نگاه کند و مردم را تحقیر کند کار زشتی است. و این که اون کسی که او را صادقانه نصیحت می کند آن را رد کند، باز هم اون هم کار نادرستی است. مورد دیگری که انسان مسلمان باید هوشیار باشد و از آن یعنی چنین چیزی نگوید، خیلی از مردم گاهی میآیند با هم دیگر شوخی میکنند و در شوخی هایشان میگه مثلا بیاییم فلان کار انجام بدیم. این خیلی گناه بزرگی است. مثلا چیز بدی که وجود دارد میگه بیای این کار رو بکنیم. در این حدیث دقت کنیم که انسان به خیلی از این کلمات که من الان دارم اشاره میکنم و تصریح نگفتم مشخص میشود. مثلا من خودم شنیدم در میان مخصوصا عرب ها، بعضی از عرب ها معروف است. مثلا الان یکی از اون چیزهایی که مردم استفاده میکنند مثلا چی هست؟ حشیش، یعنی اون موادهای مخدر و اینها. مثلا گاهی کسی میخواد یه چای بخوریم، میگه بیا با هم یک حشیشی بخوریم. در اصل میخواهد شوخی کند، منظورش همون چایی است، اما مثلا منظورش قهوه است یا چایی است، اما میگه بیا با هم یه حشیشی مثلا بخوریم یا حشیشی. حالا من نمیدونم خورده میشه کشیده میشه چیکارش میکنن. در اینجا همین این لفظم دقت کنید که
حدیثی است متفق علیه، امام بخاری و مسلم روایت میکنن با سند خود از امام ابو هریره رضای خدا بر او باد. میفرماید رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: من قال لصاحبه تعال اقامرك تعال اقامرك فليتصدق بشيء. مثلا کسی به کسی بگوید بیا تا با شما قمار کنم، یعنی بیا با هم قمار کنیم، همین لفظ رو به کار ببرد، استفاده کند، باید یک صدقه ای بدهد. یعنی گناهی مرتکب شده با این حرفش و کفارت آن دادن صدقه است. فلیتصدق بشیء، هر چی باشه مشکلی نیست، هر چی در توان داشتید یک صدقه ای بدهد. فلیتصدق. حالا اگر کسی هم چنین کلماتی را به کار میبرد، یعنی کلماتی که مثلا شرابخوارها، اونایی که مواد مخدر میکشند، اونایی که سیگار میکشند، اونایی که کار بد میکنند، بیایید مثلا برای یک چیز حلالم اینو استفاده کنید، باید انسان مسلمان، یعنی در اینجا کار غلطی مرتکب شده و گناهی مرتکب شده، باید توبه کند و صدقه بدهد، یک صدقه را بدهد به خاطر کفارت این خطا و این گناهی که مرتکب شده. چون اینها ما نباید کاری کنیم که گناه و معصیت را یعنی آسان کنیم، یعنی طوری باشد که انگار خوردن مثلا یک قهوه یا نوشیدن یک قهوه مانند مثلا استفاده کردن از یک مواد مثلا مخدر است، یا مثلا کسی به شراب اینو مثلا تفسیر کند. یعنی کلمات و اصطلاحاتی که در میان اون افرادی که میخوان اون کار را انجام بدهند، انسان برای کار حلالی هم اگر بگوید باز کار نادرستی است. باید انسان هوشیار این زبان خودش باشد. این زبان سرخ سر سبز را به باد میدهد، هم در دنیا هم در آخرت. و حدیث دیگری باز وجود دارد، حدیث جالبی است حقیقتا، حدیثی است که امام بخاری در ادب المفرد آورده و امام احمد در مسندش و امام ابن حبان هم روایت کرده با سند خود از امام ابو هریره رضای خدا از او باد. میفرماید رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: لا يقولن احدكم قبح الله وجهك ووجه من اشبه وجهك فإن الله خلق آدم على صورته. میفرماید کسی به کسی نگوید خداوند متعال چهره را زشت گرداند یا چهره هر کسی مثل شما باشد، زیرا پروردگار آدم را به صورت خودش آفریده. حالا یعنی وقتی که شما دارید دشنام میدهید به یک انسان، به چهره یک انسان، به قیافه یک انسان، این شخص هم فرزند آدم است و آدم هم که شما به او دشنام دادید، انگار به آدم دشنام داده اید، به پدرش دشنام داده اید که آدم است علیه السلام. آدم پدر همه ماست، ما فرزند آدم هستیم، همه ما فرزندان آدم هستیم، حالا ندیده های آدم هستیم علیه السلام. تو وقتی که انسان باید هوشیار باشد، کلمه ای، لفظی که به کار میبرد که همه را در بر میگیرد. مثلا حالا این مطلب شاید در مورد مثال بیاورم در مورد برای خانم ها. مثلا وقتی که خانمی میخواد در مورد مثلا مردان قضاوت کند، میگه مردان همه اینجورین. خیلی خوش، ما میگه همه اینجورین، این همه اینجورین پیامبران هم شامل میشود. 124,000 پیامبر انسان بوده اند، پدر خودت آدم علیه السلام شامل میشود که اینا پیامبران خدا بودن و قطعا ظلمی به زن نکرده اند، قطعا به هیچ زنی ظلم نکرده اند و به زنان خود ظلم نکرده اند. حالا مثلا کسی انسان هوشیار باشد، این قدر مطلق گویی و به صورت مطلق کسی را دشنام دهد یا توهین کند، یا مثلا بگوید تمام مثلا فلان کشور، تمام ایرانی ها، تمام عرب ها،
تمام میدون ترکا، تمام چیها به صورت کلی حکم را برای همه صادر کردن، این گناه بسیار بزرگی است و انسان مسلمان باید هوشیار باشد از بکار بردن این کلمات و این الفاظ. اینا خیلی نکات مهمی بودند که من تقریبا احادیثی بود که احساس کردم مطالب بسیار قشنگ و زیبایی در آن وجود دارد و فهم آنها هم خیلی مهم است که انسان بفهمد و درک کند مراد از این احادیث چیست. حالا ما خودمون بیاییم مقایسه کنیم با این احادیث گوهربار پیامبر صلی الله علیه و سلم که در مورد الفاظ و کلمات، این که انسان باید هوشیار تمام همه اعمال خودش باشد، گفتارش، کردارش، رفتارش، حتی احساسات درونیش. تو وقتی خودت را بزرگتر از دیگران میدونی کار ناپسندی است. ظاهرا وقت ما به پایان رسیده است و مقداری هم گذشته. از خداوند متعال میخواهم همه ما را توفیق و یاری دهد که بتوانیم در تمام گفتار و کردار و اعمال خود پیرو سنت رسول خدا باشیم صلی الله علیه و سلم و پیرو همون دینی باشیم که پروردگار آورده توسط رسول الله صلی الله علیه و سلم و با عمل و گفتار و کردار خود آن را برای ما شرح نموده و تبیین نموده. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.